سلام، به سینمازیز خیلی خوش اومدین. فیلم پرهیاهویی که اسم 3 ستاره سینما رو یدک میکشید، از کارگردانی که فیلم اولش توجه خیلی‌ها رو به خودش جلب کرد. آیا تونسته توقعها رو از این حجم زیاد تبلیغ برآورده کنه؟ توی این ویدیو قرار فیلم ماتریالیست ها رو نقد و تحلیل دقیق بکنم. باعث افتخاره که این ویدیو رو برای تماشا انتخاب کردیم. کارگردان ماتریالیست ها یعنی سرین سانگ توی فیلم قبلیش پست لایوز خیلی خوش درخشید و کاندید چندین جایزه شد. منم خیلی این فیلم رو دوست داشتم و توی یک نشستی که مهمان کانال یوتیوب سینما چی بودم مفصل راجبش حرف زدم. لینکش رو میگذارم. اون فیلم هم یه عاشقانه بود که عشق شرقی و غربی رو با هم مقایسه میکرد. فیلم فوق‌العاده‌ای که حسابی تحسین شد و ما نشونه‌هایی از فرم اون فیلم رو توی این فیلم هم میبینیم که جلوتر ازش صحبت میکنم. علاوه بر این شباهت فرمی توی ماتریالیست ها هم داره دو نوع عشق رو با هم مقایسه میکنه: عشق سنتی و عشق مدرن. عشق سنتی در خدمت اهدافی غیر خودش بود. خانواده یا قبیله سنتی در جهت اهداف اجتماعی، اقتصادی یا سیاسی یک ازدواج رو شکل میدادن. ممکن بود این ازدواج برای تحکیم روابط با یک قبیله یا خانواده دیگه باشه، یا ممکن بود برای به دست آوردن یک معامله اقتصادی صورت بگیره. توی این سکانس هم آشکارا این زن که یکی از مشتریهای لوسیه به این قضیه اشاره میکنه. میگه من یه زن مدرنم که به جای اینکه به خودم توجه کنم تصمیم گرفتم ازدواج کنم. با این ازدواج نه قراره بین دو پادشاهی روابط حسنه ایجاد کنم، نه قراره با این ازدواج به گله گاوهای خانواده اضافه کنم. اینجا و چند جای دیگه لوسی میگه ازدواج یه معامله اقتصادیه. توی شکل‌گیری یک ازدواج سنتی عاطفه و انتخاب فردی نقشی نداره. تو با کسی ازدواج میکنی که قبیله یا خانواده یا جامعه برات تعیین کرده و به مرور شاید عاطفه شکل بگیره، شاید هم نگیره. اگر هم علاقه شکل نگرفت این ازدواج و رابطه دووم میاره، چون خانواده اجازه نمیده این معامله به هم بخوره. این میشه عشق سنتی که لوسی بارها ازش حرف میزنه. 2-3 بار میگه ازدواج معامله اقتصادی که پر از معیارهای جور و جوره و پر از حساب و کتاب. آدم‌ها شبیه به کالاهایی میشن که دارای آپشن‌های متفاوتی هستن. به طرز کمیکی مشتریهای لوسی رو میبینیم که میان و معیارهای سیاسی، ظاهری، اقتصادی و خانوادگی فرد مورد نظرشون رو میگن تا لوسی برای اونها یه پارتنر با این ویژگی‌ها پیدا کنه. لوسی هم با این دیدگاه مشکلی نداره، چون قبلا یه تجربه داشته که سعی کرده طی اون از این عشق سنتی فاصله بگیره و با یکی که دوست میداره رابطه داشته باشه، اما اون رابطه 5 سال بیشتر دوام نیاورده و به خاطر مسائل اقتصادی به هم خورده. برای همین توی این صحنه میگه من فقط با یه آدم خیلی پولدار میتونم وارد رابطه بشم، یعنی همون معامله اقتصادی. یعنی دوباره اینجا عشق ابزاری برای چیزی دیگه است، خودش هدف نیست. خب با هری وارد رابطه میشه و توی این صحنه میبینیم که در حالی که همدیگر رو میبوسن و عشق بازی میکنن، چشم لوسی داره قد و قواره آپارتمان هری رو چوب میزنه و حساب کتاب میکنه هری چقدر پول داره. هری به قول لوسی یه مرد بی‌نقصه، پول داره، خانوادهش سطح بالان، قدش بلنده و دعوا هم نمیکنه. یه تکشاخ رویاها. این یه قرارداد خوب اقتصادیه. حساب و کتاب این معامله خیلی خوبه و همه معیارها هم تیک میخورن. لوسی که توی یک آژانس همسریابی یک کارمند درجه یکه که بیشتر از همه تونسته روابط رو به ازدواج برسونه، خودش رو یک کارشناس متخصص حوزه عشق و روابط عاشقانه میدونه و برای همین با یک اعتماد به نفس بالا وارد رابطه با هری میشه. اما وقتی صوفی که یکی از مشتریای مورد علاقه لوسیه توسط کسی که لوسی معرفی کرده مورد تعرض قرار میگیره، لوسی شدیداً دچار شوک میشه و این اعتماد به نفسش فرو میریزه. متوجه میشه که اون فقط میتونه معیارهای ظاهری آدمها رو ببینه و از دیدن درونیات و معیارهای درونیشون ناتوانه.
اینجا نقطه تحول لوسیه. توی این صحنه با این مشتری که یه لیست بلند بالا از معیارهای پارتنر مورد علاقش نوشته تندی میکنه که مگه ما داریم از ربات حرف میزنیم، ما دنبال آدم میگردیم. این حرفش یعنی چی؟ یعنی لوسی به کمالگرایی درون خودش پی برده. کمالگرایی وسواس منفیه برای حذف ایراد و نقص و لوسی متوجه میشه این کمالگرایی به زندگیش چه آسیبها که نزده، باعث شده چشمش روی این حقیقت بسته بشه که این دنیا محل نقصان و ایراده و چطور قراره یه رابطه از اول بی نقص باشه. بعد از اینکه متوجه میشه هری هم عمل پا کرده تا قدش رو 15 سانت بلندتر کنه، متوجه میشه کمال از اصلاح نقص ها میاد و به مرور و خرد خرد میتونیم بهش نزدیک بشیم. برای همین با هری کات میکنه چون میدونه بینشون هیچ عشقی نیست. سراغ جان میره، کسی که مطمئن به لوسی عشق میورزه و از دل خودش هم خبر داره که عاشق اونه. در نهایت هم به قول جان یه تصمیم بد اقتصادی میگیرن و با هم ازدواج عاشقانه میکنن. این عشق واقعی تره، توش نقص ها نادیده گرفته نمیشن، دو طرف کمبودها و پتانسیل های همدیگر رو به رسمیت میشناسن و تمام وجود طرف رو دوست میدارن. توی این شکل از ازدواج عشق وسیله‌ای برای چیز دیگه‌ای نیست، خودش هدف خودشه. طرفین این رابطه تلاش میکنن این رابطه رو بهبود ببخشن و برای این کار از عشقی که بینشون هست انرژی میگیرن. توی این صحنه لوسی روی تصاویر مربوط به این عروسی روستایی شروع به گفتن نریشن میکنه و تا آخر این ازدواج رو حدس میزنه. این دو با اینکه میدونن ممکنه ازدواج به این سمت بره، رابطه ای رو شروع میکنن تا تلاششون رو بکنن که ازدواجشون به این سرنوشت دچار نشه. این میشه عشق مدرن. هدفش توی خودشه، به انتخاب فرد متکیه، مهر و عاطفه مهمترین فاکتورشه، دید واقعی تری نسبت به طرف دیگه داره و از همه مهمتر با تلاش طرفین ساخته میشه. چیزیه که به مرور کامل میشه، نه اینکه از اول کامل باشه. به نظر من هرچند این فیلم از اکثر کمدی رومانتیک هایی که دیدیم عمیق تره، اما نتونسته به پای فیلم اول سلین سانگ برسه. خب فرم این دوتا فیلم خیلی با هم شبیه، برداشت های بلند زیادی میبینیم، نماهای دوری میبینیم که صدای کاراکترها و گفتگوی بین اونها روی این تصاویر دور شنیده میشه. توی صحنه‌های گفتگو تو شات‌ها یا نماهای دو نفره زیادی میبینیم که برای مدت زیادی روی پرده میمونن و خرد خرد دوربین به اونها نزدیک میشه تا این تعمق توی شکلگیری یک رابطه رو نشون بده. این سکون و سکوت زیادی توی تصاویر میبینیم، خط نگاه هایی که توی هر دو فیلم تکرار میشن در سکوت. نماهای چرخشی برداشت بلند داریم، مثلا توی این صحنه یا این یکی. همه اینها خبر از عمقی میدن که معمولا توی کمدی رومانتیک ها شاهدش نیستیم. اما مشکل اینجاست که این فیلم بیش از حد و خیلی سریع میخواد پیامش رو به ما منتقل بکنه. به اسم فیلم دقت کنید، ماتریالیست ها. خیلی شفاف، خیلی سریع، خیلی رک سعی کرده موضع فیلم رو، موضع منفی که نسبت به این شکل رابطه های اقتصادی و کالایی شدن انسان ها داره رو رک به ما بگه. یا مثلا این که این دو مرد عاشق یک فاصله خیلی زیادی بینشون ایجاد شده که باز این نکته مورد تاکید قرار بگیره که یکی یک عاشق صادق ولی بی پوله، اون یکی پول داره اما عشقی در کار نیست. یک دیالوگی داریم که توی این صحنه میگه که تنهایی با ازدواج با یک مرد پولدار خیلی فرقی نداره. یا مثلا توی این صحنه خیلی خوب میتونیم ببینیم که از این نما کات میزنه به این نما تا روی تفاوت فاحش بین این دوتا تأکید بکنه. و مشکل مهمتر این که اصلا شیمی بین این ستا درست از آب در نیومده. فقط به ما میگه که سالها قبل لوسی و جان با همدیگه تو رابطه بودن و انگار همین کافیه برای اینکه ما متوجه بشیم اینها عشقی بینشون در جریانه. انگار این فیلم خیلی ماتریالیسته، فقط به سطح بیرونی چیزها توجه داره، نرفته
در واقع روابط رو پرداخت عمیق بکنه، آدم‌ها رو، شخصیت‌ها رو برای ما لایه‌های عمیق‌تر شخصیتیشون رو نشون بده و به همون سطح ظاهری چیزها اکتفا میکنه. مثلا رابطه بین لوسی و صوفی خیلی مهمه، اما پرداختی که لازم داره برای اینکه انقدر اهمیت داشته باشه توی داستان رو دریافت نکرده. خیلی سطحی و ظاهری میخواد خیلی صریح و شفاف پیامش رو به ما منتقل بکنه. مثلا مقدمه و مؤخره با نشون دادن این دوتا قارنشین عاشق میخواد یه تأکید خیلی عجیبی روی حرفش بکنه که به نظر من هم هارمونی فیلمو به هم زده، هم در واقع توی مضمونی هم که میخواد بگه خلل ایجاد کرده. نمیدونم شما چه حسی به این فیلم داشتین؟ تو قسمت کامنت ها حتما بهم بگین تا اونجا با هم دیگه گفتگو بکنیم. از اینکه همراه سینمازیست هستین خیلی افتخار میکنم، خیلی خوشحالم. تا ویدیوهای بعد، خداحافظ.